چه خبر؟ سلامتی. دانشگاه چه خبر؟ خوبه. دانشگاه هم عالیه. امروز یه روز خیلی شلوغی بود ولی خب دوست داشتم که اینو امروز انجام بدیم حتما. عرضم به حضور که این روزا یه سری موضوعات هستن که خب ذهن خود من درگیر کردن و میبینم که اکثر بچه‌ها مثلا ما ایرانی‌ها یا کسایی که حتی از خاورمیانه اومدن باهاش درگیرن و بالاخره میدونیم که خب خیلی عظیم جمعیتی مهاجرت کرده و خیلی هم به این مهاجرت تحصیلی و اینها فکر می‌کنن. اما چیزی که خیلی مهمه بین انتخاب این که اصلا چیکار باید کرد، یه کسی که میخواد زندگی بکنه یا اصلا کسی که 18 19 سالشه چیکار بکنه، بیاد تو محیط آکادمیک تحصیل بکنه یا مستقیم بره یه حرفه رو یاد بگیره، یه کاری بکنه. و از طرفی مخصوصا بین ما ایرانی‌ها یه دلزدگی نسبت به دانشگاه ایجاد شده. اصلا دانشگاه دوست ندارن انگار، به خاطر اینکه خب نسل قبل‌ترش پدراش مثلا تو نه که الان 18 19 سالشون پدراشون مادراشون دانشگاه رفتن، از اون دانشگاه سود آنچنانی شاید خیلی ها نبرده باشن، نتونسته باشن کار بکنن. اینا بچه‌ها فکر میکنن که دانشگاه نباید بیان، باید برن یه حرفه رو یاد بگیرن یا برن یه کاری بکنن. این که چه کار بکنن به نظر تو، مخصوصا تو رشته‌های ساختمانی، رشته‌های مربوط به ساخت و ساز، رشته خودمون معماری اینقدر گسترده شده، اینقدر بازار کارش اشباع شده، داستان چیه؟ چی میشه؟ باید چی کار بکنن به نظر تو؟ خب ببین، همونطوری که خودت میدونی من تو ایران دانشجوی دانشگاه دولتی بودم. خیلی هم براش تلاش کرده بودم، یعنی سال کنکورش وقت یادم نمیره، یعنی یکی از سالهای پر استرس زندگیم بود و خب خیلی براش زمان گذاشتم. دانشگاه فردوسی قبول شدم، ولی خب بعد از چند ترم همین چیزی که میگی برام پیش اومد. حالا عموماً به خاطر رفتارهای داخل دانشگاه و اون انتظارات بالایی که نه چندان بالا البته از دانشگاه داشتم، یه جوری تو ذوقم خورد. یعنی واقعا حق میدم اگه کسی فکر میکنه که مسیر دانشگاه ممکنه مسیرش نباشه و اینو قبل از رفتن به دانشگاه فهمیده، این به نظرم واقعا یعنی دست مریزان. ولی برای من یه چیزایی مثل ارتباطات با اساتید، رفتار اساتید، این سیستم آموزشی قدیمی و اینها باعث شد که تصمیم بگیرم از ایران بیام بیرون و خب دانشگاهی که براش تلاش کرده بودم و انصراف دادم و از این تصمیمم خیلی خوشحالم الان. بلافاصله قبل از اینکه حتی درسمو تمام کنم رفتم ایتالیا برای اینکه لیسانس معماری اونجا بخونم. پلی‌تکنیک تورین قبول شدم و الانم که دارم فوق لیسانسمو تو دیتیو دانمارک میخونم، دانشکده فنی دانمارک. و خب خیلی خوشحالم، یکی از بهترین تصمیمایی بود که گرفتم و الانم دارم یه جورایی نتیجهشو میبینم. کاملا با بخش عمده حرفات موافقم. من خودم خب ایران لیسانس گرفتم، فوق لیسانس اومدم ایتالیا، کار کردم ایران چند سال، خیلی زیاد شاید بگم نزدیک 10 سال کار کردم، 8 سال 10 سال کار حرفه‌ای کردم، از حقوقای پایین یا حتی حقوق نگرفتن شروع به کار کردم. آخه مسئله اینجاست همون آدم هایی که تو میگی مثل تو هستن و توی ایران به مشکل میخورن و از دانشگاه جدا نمیشن، میان ادامه تحصیل میدن و میان دوباره اتفاقی که میفته اینجا دوباره شوکه میشن. به عنوان مثلا من خودم میگم وقتی رسیدم اینجا از سیستم تدریسی اینجا خیلی شوکه شدم، تا جایی که تقریبا حدود 1 ترم گذشت تا تونستم خودم رو پیدا بکنم، نه اینکه بتونم محیط رو هندل بکنم یا محیط برام راحت باشه، تونستم خودم رو هندل بکنم.
مثلا خب اینجا می‌دیدم که نرم افزار تدریس نمیشه. البته خب تو تجربه خوندن بچلر لیسانس داری اینجا، میدونی کاملا چی دارم میگم. دوست دارم بیشترم توضیح بدی راجع به این قضیه. مثلا نرم افزار تدریس نمیشه، بیشتر تدریس معماری حول محورهای رستوریشن و بازسازی ساختمونا، بررسی تاریخچه‌شون، تاریخچه ساخت و سازشون چی بوده. یا در حالی که مثلا می‌بینیم ما تو ایران بیشتر حول این بوده که مثلا طراحی ساختمون می‌کنیم، یه سایت رو معرفی می‌کردن توش بیمارستان طراحی می‌کردیم، مشترک تجاری طراحی می‌کردیم و اینم حتی میاد تا مقطع فوق لیسانس و دکترا میکشه. ما خیلی از کسایی داریم که فوق لیسانس بکنن، پنه فوق لیسانسشون کاملا طراحیه، مثلا درس طراحی ترمای اول دوم دوره لیسانس و هیچ اتفاق جدیدی نمیفته. یا از طرف دیگه میبینیم که مثلا توی ایران خیلی تمرکز دارن روی سری درس فنی مثلا عناصر جزئیات ساختمانی، شناخت مواد مساله، استاتیک ها یا طراحی سازهای فلزی بتونی، یا اصلا به صورت اختصاصی پرسپکتیو درس میدن. مثلا من خودم یه درس داشتم به نام پرسپکتیو و استاد من پرسپکتیو درس دادم، با مختلف پرسپکتیوها توضیح داد. حالا تو که میخوام بدونم، تو که مثلا لیسانس ایتالیا بودی، الان دانمارک هستی، برای تو چه اتفاقی افتاد؟ چجوری بودی داستان؟ اصلا اون روز اول که اومدی چی بود؟ چه اتفاقاتی افتاد؟ چون روز اول خب روز خیلی مهمیه، مثلا وقتی مهاجرت هستی این روز اول یا اون 6 ماه 7 ماه اول رو میگن که دوره هانیمونه، دوره ماحصله، اصلا خودتو پیدا یه چند ماهی بگذره. اینه توضیح من بدون اصلا داستان چی بود، چی گذشت. حتی من خوردهشو میدونم، ما صحبت قبلا با هم کردیم، ولی خب میتونی کامل بگی ببینیم چی میشه. خب بذار اول از ایتالیا برات بگم. من لیسانس معماریمو از پلی‌تکنیک تورین گرفتم. اونجا خیلی تمرکز روی استودیوها بود، حالا آتلیه بهش میگیم توی ایران، پروژه های گروهی روی ساختمون هایی که روز توی ایتالیا در حال استفاده هستن. عموما پروژه هایی نداشتیم که از صفر بخوایم از ساختن اون ساختمون شروع کنیم و طراحی رو از صفر شروع کنیم. معمولا روی ساختمون ها پروژه های کار میکردیم که یا قرار کاربری جدیدی بهشون بدیم یا قرار از نظر رستوریشن روشون کار کنیم و خب خیلی کاربردی هست توی فضای کاری ایتالیا اینها، با توجه به اون یک مقدار تجربه‌ای که من داشتم تو دوره چند ماهه اینترنشیپم، کارآموزیم. و خب در طی این پروسه‌ای که طی می‌کنی توی استودیوهای مختلف با استادای مختلف، خیلی چیزا رو یاد میگیری که فکر می‌کنم توی ایران تمرکز روی اینه که اینها رو به صورت تئوری بیشتر تدریس کنن. حالا اینها رو من زمانی فهمیدم که الان یعنی دارم فوق لیسانس میخونم با بچه‌هایی که توی ایران لیسانسشون رو گرفتن، در ارتباطم، میتونم یه مقداری مقایسه ها رو انجام بدم. ولی خب توی دانمارک یک مقدار شرایط متفاوته از این نظر که تمرکز بیشتر روی ساستینبیلیتی هست، روی معماری پایدار، روی مصرف انرژی ساختمون ها، حالا پایین آوردن اینها به انواع مختلف، حالا چه مسائل مربوط به متریال، چه طراحی، چه فیزیک ساختمون ها. و خب اینجوری میتونم بگم که ایتالیا بیشتر روی معماری همین امروزش و امسالش داره برنامه ریزی میکنه. یعنی من دانشجو زیاد نمیتونم برای آینده خودم توی ایتالیا برنامه ریزی کنم یا بگم خب صنعت معماری داره به این سمت میره، منم دارم یه سری چیزایی یاد میگیرم که همسو و هم مسیر هست با این حرکت معماری، حالا چه در اروپا یا آمریکا یا کشورهای پیشرفته. اما دانمارک خیلی همسو هست با این مسیر حرکت به سوی معماری پایدار
و استفاده از تکنولوژی‌های جدید. خیلی اینجا تمرکز هست روی Building Information Modeling و خب نرم افزارهایی که توی این حوزه دارن کاربردی تر میشن، در حال بروز رسانی هن با ورود AI و هوش مصنوعی. و خب خیلی دانشگاه در دانمارک با صنعت در ارتباطه. خیلی شرکت ها رو ما میبینیم که خیلی از اساتید در واقع شرکت ها رو دعوت میکنن، به کلاس ها میارن که راجع به مشکلاتشون صحبت کنن، راجع به اینکه چه مسیری رو دارن پی میگیرن. و خب ما هم یه جوری خودمون رو میبینیم که مثلا من 1 سال دیگه 2 سال دیگه که میخوام وارد بازار کار بشم چه مهارتایی رو لازم دارم، که خب متاسفانه اینو من تو ایتالیا حس نکردم. عموما تو دوره لیسانس هم ما درگیر همین پروژه هایی بودیم که شاید نزدیک به واقعیت نبودن و یه جوری یک تکلیف و یه مشق شبی بودن برای دانشجو. و خب یادگیری خیلی به خودت وابسته است، هرچند که این همه جا این شکلیه، ولی یک مقدار تو ایتالیا بیشتر اینو حس میکنی. توی کلاس ها بیشتر حالا کرکسیون داری و با استادای مختلف در ارتباطی، نظر اونا رو بشنوی، خب بر اساس اون عمل کنی. و خب میدونم معماری عموما این شکلیه تو استودیوها و کارهای این شکلی، ولی اون بخش یادگیری، اینکه امروز من با کرکشن فردای من بخواد تفاوتی درش باشه، عموما بسته به اون کاری داره که من خودم تو تایم خودم دارم انجام میدم. ولی دانمارک این شکلی نیست. یک مسیری رو میگیری با هر استاد، توی هر کلاس با ابزارهای جدید آشنا میشی که خب بتونی حالا یا طراحی تو بهتر کنی یا محصول نهایی که داری روش کار میکنی و یه جورایی ایمپروف کنی. جالبه. در حالی که تو ایران پس اینجوری که من خودم تجربه داشتم، بیشتر دروس تئوری و اصولی و پایه‌ای و این چیزا تدریس میشه. ایتالیا بیشتر بر مسائل فرهنگی و تاریخی و رستوریشن تمرکز داره، بیشتر دنبال اینه اون چیزی که داره رو حفظ بکنه، دنبال این نیستش که یه چیز جدید ایجاد بکنه. البته خب زمینم ندارن، مشکلات اقتصادی و این چیزا هم دارن، بیشتر به دنبال این هست که اون چیزی که دارن حفظ بکنن، به روز رسانی و آپدیتش بکنن. حالا که تو ایران همونجوری که داریم می‌بینیم، یعنی اون دروس دانشکده معماری به اون سمتی میره که شهرها دارن بزرگ میشن، رشد جمعیت، ساختمان‌سازی، تو هر کوچه یه ساختمانی دارن میسازن، چه ساختمان بزرگ، پروژه‌های شهری، چه پروژه‌های کوچیک مقیاسای مثلا مسکونی و اینها. ولی این چیزی که داریم میگی راجع به دانمارک، خب دانمارک طبیعتاً پس داره بروزتر عمل میکنه. همونجوری که داریم میبینیم مثلا کوپنهاگ جزو یکی از بهترین شهرهای دنیا شناخته شده برای زندگی. خب حتما پس اینا یه تصمیماتی گرفتن که این اتفاقات افتاده است. این از توی همون دانشکده‌های معماری و شهرسازی و عمرانشون شاخه میگیره یا اومده بیرون، این اتفاق افتاده. ولی یه چیزی که خیلی جالب بود برام گفتی که بیشتر با صنعت در ارتباط میشه. بیشتر مثلا بگی به خاطری که من فکر میکنم که حمایتی که دانشگاه انجام میده خیلی مهمه. ما تو ایران که خب وضعیت معلومه، میدونیم چجوریه، خیلی نابسامان هست، وجود داره ارتباط با صنعت، ولی خب خیلی ضعیف و کمسو و کم فروغه. ولی تو ایتالیا اصلا این اتفاق نمیفته. تو زمینه معماری، تو رشته‌های دیگه مثل مکانیک و برق و اینا چرا اتفاق میفته، ولی تو زمینه معماری خیلی ارتباط ضعیفه، به خاطر اینکه خب دستم زیاده، دانشجو هم خیلی فراوون و اینها. بعد من فکر میکنم که مثلا معماری صرفاً تئوری نیست که ما بریم تئوریشو بخونیم تا متوجه بشیم یا بریم عملی کاری انجام بدیم. معماری یه امر بینابینیه، یعنی هم عملی هم تئوریه. مثل این میمونه که من خودم تجربه خودم اینجوری بود که وقتی اولین کارم رو طراحی کردم و ساخته شد، بعد دقیقاً متوجه شدم که 1 متر و 85 سانتی متر چقدر فضا رو اشغال می‌کنه. مثلا تو 1 متر و 85 سانتی متر مثلا
چه اتفاقاتی میفته. بعد اگر دانشگاه بتونه این دانشجو جوری ساپورت بکنه، حمایت بکنه که این تجربه ارتباط با صنعت و اینا رو داشته باشیم، خیلی میتونه تو پیدا کردن مسیر دانشجو مسیرش رو درست انتخاب بکنه، مخصوصا تو تحصیلات تکنیک. کسایی که مثلا فوق لیسانس میخونن که بعد متوجه بشن که آیا برن وارد بازار کار بشن یا ادامه تحصیل بدن برن مقاطع بالاتر. حالا بیشتر چه جنبه‌ای از تحصیل در خارج از ایران میتونه مثلا کسی که میخواد ادامه تحصیل بده بهش فکر بکنه؟ درس فکر بکنه، یعنی بیاد صرفا درس بخونه، یا یه جوری برنامه ریزی بکنه که بیاد مثلا بره حالا بعد 2 سال 3 سال درس خوندن بره وارد بازار کار بشه، یا مستقیما اصلا وارد بازار کار بشه؟ آره خب خیلی نکته مهمیه این که تصمیممون چی هست برای دانشگاه رفتن. اگه واقعا مسیر خودمون رو بشناسیم و هدفمون این باشه که خب من میخوام برم دانشگاه تخصصی رو یاد بگیرم و در نهایت تو حوزه کاری خودم ازش استفاده کنم، به نظر من این دلیلیه که ما دانشگاه میریم. در اون صورت قطعا من دانشگاه رو پیشنهاد میکنم. حالا برگردیم به اول صحبتت. من باید بگم که من تو ایتالیا معماری میخوندم و خب تو دانمارک دارم مهندسی معماری میخونم. یک مقدار شرایط متفاوت از این نظر که اینجا تمرکز بیشتر روی سیستم های یک ساختمون هست تا حالا طراحی یک ساختمون. و خب حتی اگر من میخواستم طراحی معماری ادامه بدم، چه حالا لندسکیپ، اینتریر و یعنی همون مسیر طراحی رو ادامه بدم توی دانمارک، میدونم چون با دانشجوهای کیو و خب دانشجوهایی که اینجا معماری میخونن هم در ارتباطم، در کل مسیر آموزشی توی دانمارک خیلی نزدیک به صنعتشونه. تو حوزه خودم خیلی ما با شرکت ها و کمپانی هایی که تو حوزه ساختمون و معماری کار میکنن در ارتباطیم. حالا جدا از این که به کلاس های ما دعوت میشن، خب سخنرانی های متفاوت داریم، ما هم به عنوان دانشجو دعوت میشیم به شرکت ها تو ایونت های مختلف و خب خیلی دوست دارن که معمارهای آینده خودشون رو بشناسن زودتر. این خیلی تفاوت جالبیه برای من. اما حالا اینکه میخوایم از ایران بیایم درس بخونیم یا کار کنیم، دوباره میگم بسته به هدفمون داره. اگر در خودمون میبینیم که مهارت‌های لازم رو داریم تو حوزه خودمون و حالا صرفا دنبال کاری هستیم برای ادامه زندگی، که خب دانشگاه رفتن زیاد کمکی نمیکنه. اما اگر نیاز به تخصص داریم، نیاز به این داریم که به یک لولی برسیم توی اون کشور، حالا هر جای دنیا، دانمارک، ایتالیا یا آمریکا، به نظرم فرقی نداره، دانشگاه رفتن خیلی کمک میکنه. چون حالا جدا از این که میخوایم تخصصمون رو قوی کنیم، میخوایم چیز جدیدی یاد بگیریم، این ارتباط گرفتنه توی دانشگاه یه کمک خیلی بزرگه. خب من دیدم خیلی از ایران اومدن وارد فضای دانشگاه نشدن، مستقیم دنبال کارن و شاید 1 سال حتی 2 سال طول کشیده که بتونن یعنی شروع به کار کنن. ولی خب یه نفر اومده رفته دانشگاه، تحصیلشو کرده، بلافاصله جذب بازار کار شده و خب این به نظرم اثر دانشگاه هم. که من اینو باید بگم توی دانمارک خیلی بیشتر دیدم تا ایتالیا، که خب ایتالیا مشکلات خودشو داره، جمعیتش بیشتره و خب نیروی کار بیشتری هم آماده داره برای کار کردن. اینجوری. آره درسته، دقیقاً منم با نظرت کاملا موافقم. یعنی دانشگاه میتونه پلی باشه به سمت اینکه تو رو با جامعه کانکت بکنه. چون اون ابتدا که میام خب مسائلی هست مثل زبان، با محیط آشنا بشیم، شهر چه شکلیه، اصلا چه شکلی باید رفتار بکنی تو شهر، نقل عمومی چجوری استفاده بکنی، چه کار بکنی.
اون 2 سالی که حالا 2 سال و نیم یا 3 سالی که درس می‌خونی خیلی میتونه کمک بکنه به این قضیه، در حالی در کنارش حمایت دانشگاه رو هم داری، چون وقتی میای با ویزای دانشجویی میای بالاخره اسمت روت میگن دانشجو اومدی، یه سری حمایت دولتی انجام میشه، بونس‌هایی میدن، یه سری اتفاقاتی میفته که یک ذره دلگرمت میکنه، یعنی اون فشار اولیه مهاجرت یک مقداری ازش کاسته میشه. ولی اینجوری که داریم میگیم من خب کاملا مشخصه دیگه، پس هر کشوری بری یعنی اون آینده شغلیه در رشته معماری بستگی به هدف اون کشوره داره که چه اتفاقی قرار توش بیفته. مثل ایتالیا که فرصت زیاد در زمینه رستوریشن و مرمت و بازسازی یا حتی بیشتر پروژه‌ای که تعریف میشه پروژه اداپتیو ریوز ساختمون از قبل وجود داره، حالا میخوان تغییر کاربری بدن، تبدیلش کنن به موزه، یه کارخونه قدیمی بوده میخوان کوورکینگ اریاش بکنن، تغییر کاربری بده و اون بیلدینگ کداش آپدیت بشه. در حالی که خب توی اونجوری که داری میگی توی دانمارک اتفاقات متفاوته، خیلی همه چی حساب شده تره، صرفاً به روزرسانی خالی نیستن، تنها بخوان به روزرسانی بکنن بیشتر به فکر مدرن سازی و پایدار سازی و اینها هستن. در حالی که من فکر میکنم تو ایران متاسفانه نمیدونم چرا این موضوع جدی گرفته نمیشه. من مثلا به عنوان مثال امروز یه پروژه‌ای رو دیدم، یکی از پروژه‌ای که در ایران قبلا هتل بوده، احراق اون توی شهر هتل بود و یکی از هتل‌های معروف تقریبا 40-50 سال گذشته بود و این هتل رو دارن خرابش میکنن و میخوان یه ساختمان جدید براش بسازن و خیلی اتفاقات اینجوری میفته. یعنی ما تو ایران به نسبت کشوری مثل ایتالیا یا دانمارک اصلا نگاه به این نداریم این ساختمانی که 50 سال گذشته ساخته شده هم میتونه جزء میراث ما باشه و ما باید ازش حمایت بکنیم و خرابش نکنیم، مگر اینکه یه ساختمانی باشه که حالا از نظر سازی واقعا فرسوده باشه و نشه کاری کرد. برای کسی که توی ایران بوده و اون شرایط ایران درس خونده، مخصوصا فوق لیسانس گرفته و هیچ آشنایی با سیستم آموزشی اینجا نداره، به نظر حالا مسیر دانشگاهی که تقریبا به نظر من مشخصه، یعنی کسی که بخواد بره دکترا بخونه خب مشخصه، ولی کسی که مثلا فوق لیسانس گرفته به نظر به همین دلایلی که در داخل ایران خیلی تفاوت وجود داره با خارج ایران، یعنی اینجا کلا توی به قول یارو گفتنی، به قول بچه‌ها گفتنی، توی یه لیگ دیگه دارن بازی میکنن، ما توی یه لیگ دیگه هستیم. فکر میکنیم میتونه به راحتی کار پیدا بکنه یا باز هم نیازمند اون آپدیت شدن است، یعنی اون اولش که بیاد شروع به کار بکنه حتی اگه کارم پیدا بکنه بازم دچار چالش میشه و نیاز داره آپدیت بشه. خب آره به نظرم چالش ها همیشه هست قطعا وقتی خب کشور رو عوض میکنیم. هم حالا نکته های مثبتش رو میگم که به نظرم میرسه و هم نکته های منفیش. به نظرم نکته مثبت کسی که تو ایران معماری رو تا فوق لیسانس ادامه داده اینه که ما تو ایران خیلی تمرکز خوبی داریم روی سافتور، نرم افزارهای مختلف معماری. به نظرم بچه‌ها تو ایران دست خیلی قوی تری دارن تو اتوکد، تو رویت و اسکچاپ حتی، که خب این یه امتیاز بزرگه. حالا هر جای دنیا که باشی دونستن این ابزارها خیلی کمک کننده است، ولی خب معماری همونجور که همه میدونن خیلی وابسته به لوکیشنی هست که ما میخوایم توش کار کنیم و یا درس بخونیم. متریالی که ما تو پروژه استفاده میکنیم، فرهنگ اون جامعه خیلی تاثیر داره روی کار، روی متریالی که به ما تدریس میکنن و خب این چالش ها رو داریم. حالا بعضیا خیلی زودتر خودشون رو پیدا میکنن، خیلی سریعتر بیلدینگ کد های حالا اون کشور رو یاد میگیرن، زودتر خب میتونن نتورک خوبی رو تشکیل بدن. حالا این یه بخشیش باز بسته به اون سطح زبانشون داره، اون کشوری که میرن. آیا حالا عموما ما انگلیسی رو خیلی خوب یاد میگیریم
ولی توقع داریم وقتی میریم یه کشوری مثل ایتالیا، اسپانیا یا حالا فرانسه بتونیم با زبان انگلیسی وارد فضای معماری بشیم که خب به نظرم خیلی سخته این کار، چون خیلی وابسته است معماری به خب فرهنگ اون جامعه، به ارتباطاتی که میتونی بگیری. قطعاً باید معمارای خوبش اون شهر کشوری که داری کار میکنی بشناسی و خب اونها عموماً کارهاشون رو دارن توی اون فضا با اون زبان با اون شرایط انجام میدن. به نظرم اینا چالشاییه که باش روبرویم زمانی که از ایران خارج میشیم، که خب به نظرم یک انتخاب خوب میتونه این باشه که وارد فضای دانشگاه بشیم، به قول تو زودتر بتونیم این ترانزیشن رو یعنی یه جورایی بهش سرعت ببخشیم. خب یه مزیتیه که دانشگاه رفتن داره. دونستن زبان خیلی مهمه، حالا تو رشته‌هایی مثل آیتی یا مکانیک که زیاد درگیر جامعه یا حالا فضای اون شهر و کشور نیستی و داری روی یک پروژه خاص کار میکنی، زبان میتونم بگم اونقدر مهم نیست. خیلی مهمه ولی در مقایسه با معماری شاید اونقدر مهم نباشه. و خب اینجوریه، به نظرم چالش ها هستن ولی خب ما امتیازهای خیلی خوبی داریم. یکیش همون نرم افزاری که الان به ذهنم میرسه و خب در بین دانشجوهای بین المللی عموما من فکر میکنم ما ایرانی‌ها دست بالاتری داریم وقتی از کشور خودمون میایم اروپا یا آمریکا درس میخونیم. کاملا باهات موافقم. واقعا زبان یه بحث کاملا چالش برانگیزه. حالا من تنها ایتالیا رو نمیگم، آلمان، هلند، فرانسه، کشورهایی که زبان اصلیشون زبان انگلیسی نیست. حتی من خودم وقتی رو برای پایان‌نامه‌ام کار میکردم با اینکه کورس انگلیسی بود یه سری منابع به مشکل میخوردم، چون خیلی از منابع، مقالات، کتاب‌های قدیمی، مقالاتی که کتاب‌هایی که حتی میتونی بهشون رفرنس بدی، خیلی رفرنس‌های بسیار خوبی هستن و خیلی کمک میکنه به تحقیقاتی که داری انجام میدی، همه به زبان ایتالیایی و فرانسه، مخصوصا توی تورین به زبان فرانسه است، چون تورین نزدیک به فرانسه است. خیلی چالش بود برای خود من، خیلی چالش بود ترجمه بکنم، متوجه بشم، یه بار ترجمه کنم به فارسی متوجه شدم چی گفته، باز اون رو برگردون کنم به انگلیسی. خیلی وقتگیر بود. و اون قسمت دیگه که راجع به این که بچه‌ها در داخل ایران نرم افزار میدونن، خیلی کمک کننده است، واقعا کمک کننده است، چون همونجوری که میدونی اینجا نرم افزار تدریس نمیشه. اگر هم بشه صرفا جهت اینه که آشنایی بهت میدن که در قالب یه پروژه چجوری با این نرم افزار کار بکنی، پروژه محوره. ولی در نهایت من باید بگم که با توجه به این اتفاقات اخیری که توی معماری افتاده، مثل نرم افزارهای مختلف و هوش مصنوعی مختلف که فکر می‌کنم هر کدومش یه صحبت جداگانه ای رو مفصلا لازم داره که بشینیم صحبت بکنیم، ببینیم کند و کاف بکنیم، ببینیم چه خبره. من فکر می‌کنم که مهمترین مسئله معماری امروز و چیزی که در دنیا می‌بینم یا حتی بالاخره تجربهش کردم اینه که چجوری پرزنت بکنیم. مهم نیستش که چقدر دانش بلدی، چقدر نرم افزار پشت سر تو هست. مهم اینه که چجوری اینو پرزنت بکنی. میخوای 20 تا نرم افزار فولی مستر باشه، اصلا مهم نیست. چجوری اون ایده ای رو که داری پرزنت بکنی و متوجه بشن، به خاطر که تکنولوژی هست، صنعت ساخت پیشرفت کرده، هر ایده ای داشته باشی، هر تفکری داشته باشی میتونی ارائه بدی. مواد و متریال و مصالح پیشرفت کرده، میتونی اصلا خیلی از پروژه ها رو من دیدم اسپسیفیک یه متریال خاصی رو طراحی و دیزاین میکنن برای اون قسمت خاصی که توی پروژه داری، ولی این شخص هست که خودش رو چجوری پرزنت بکنه، اول از همه چجوری حرف بزنه. پس دوباره با برمیخوریم به چالش زبان
و چجوری اون پروژه‌ای که داره، اون ایده‌ای که داره رو بتونه پرزنت بکنه. و من فکر میکنم که ما لازم داریم که یه چند تا میتینگ دیگه با هم داشته باشیم راجع به این قضایا صحبت. در آخرم بگم که هیچ راهی وجود نداره جز تلاش کردن و رفتن به سمت هدف. ترفند رزومه بنویسم، این ترفند پنهان وجود داره، این راز پنهانی فلان کس در داخل اینستاگرام کمک میکنه، نه، هیچ کدوم از اینا نیست. میتونه کمک بکنه ولی فقط و فقط تلاش و پشتکار و کوشش و یادگیری زبان خیلی نکته مهمیه. زبان خیلی مهمه، موافقم.